رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیش رو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. مدت‌ها در خانه‌ای زندگی می‌کردم که همیشه پدرم من و مادرم را کتک می‌زد. ما اصلا وضعیت خوبی نداشتیم. سالیان سال در بدبختی زندگی می‌کردیم. یادم روزهای اول که پریود می‌شدم پول نوار نداشتیم. من روم نمی‌شد از خانواده درخواست پول بابت یک پد بهداشتی کنم. شبا همش گریه می‌کردم. آرزو داشتم تا زودتر ازدواج کنم. با هزاران زحمت و بدبختی شدم دانشجو. درسم رو تا تونستم خوندم. اما بعد از اتمام کارشناسی کار پیدا نکردم و خونه نشین شدم. شبا همش گریه و زاری می‌کردم. یه شب به هدف خودکشی رفتم بیرون و آرایش کرده بودم و موهامو دم اسبی بسته بودم و با زیباترین شکل ممکن دلم میخواست خودمو بکشم و پر بکشم و برم. از کنار خیابون کلی آدم رد میشد و بوق میزد اما سوار نمیشدم و بدون توجه به بیرون راه خودمو ادامه میدادم. من یه کالبد بودم در جسم یه دختر. یه پسر جلوتر وایساده بود و پیاده شد. گفت خانم این موقع شب اینجا چیکار میکنین؟ بیاین هر جا میخواین برسونمتون. گفت نترس، من قصد مزاحمت ندارم. از اونجایی که تنها بودم باهاش رفتم و اصلا صحبت نمی‌کردم. علی خیلی ساده و خوب بود. از همون اول رفتارش منو جذب کرد. اصلا به کنار آینه نگاه نمی‌کرد تا منو نبینه و راه خودشو میرفت و پرسید آبجی کجا دستور میدی برسونمت؟ منم صدام بند اومده بود. با کسی تا حالا به دلیل مشکلاتم رابطه‌ای نداشتم. چی نگفتم. چشمام پر از اشک شده بود و از زندگی سیر. علی متوجه وضعیت من شد و دیدم دستمال آورد جلوم و گفت بردارید. یکم بعد گفتم خانم چتون شده؟ میتونم کمکتون کنم؟ گفتم نه آقا. من بریدم از دنیا. مشکلاتم خیلی زیاده. امروز حقیقتا اومده بودم تمومش کنم. گفت اسمتون چیه؟ گفتم ساحل. گفت خانم ساحل خواهرم چرا فکر میکنین دنیا به آخر رسیده؟ دختر زیبایی مثل شما تو خیابون چیکار میکنه؟ نمیگید خدای نکرده کسی دست درازی کنه؟ منم سرمو پایین انداخته بودم و اشک میریختم. اومد کنار پارک کرد و گفت بشین رو جدول. نشستم. گفت شب تهران رو ببین، این همه آدم میرن و میان، همه مشکلات دارن، همه باید خودکشی کنن. گفتم پدرم منو کتک میزنه، کار نمیتونم پیدا کنم، پول ندارم، کسی به خاطر پول با من رفت آمد نمیکنه. علی اومد کنارم نشست و تو چشماش برقی دیدم که از اون لحظه ناخواسته سرمو بردم تو سینش و اون هم اول نمیخواست دست بزنه. یکم بعد منو در آغوش گرفت. حدود نیم ساعت تو بغلش بودم. علی از یه دختر خیابونی چه تواضعی داشت. خیلی آروم شدم و وقتی علی بغلم کرد احساس کردم یه مرد واقعی فقط میتونه زندگی به هم ببخشه. من عاشق نشده بودم و اولین بار بود حس خوبی داشتم. علی منو بلند کرد و برد تو ماشین و نشست پشت فرمون. گفت ساحل جان دستور بده کجا ببرمت. گفتم من دیگه از خونه فرار کردم و بر نمیگردم. منو ول کن همین کنار و برو. گفت من ناموسمو تو خیابون بذارم. گفتم من ناموست شدم؟ گفت نه، تک دخترای سرزمینم ناموس من هستن. من فرزند کوروشم. از اونجا که دیدم مذهبی نیست احساس امنیت کردم. از مذهبی ها کم نخورده بودم. اون عمویی که مکه میرفت و دارایی ما رو که کلی زمین بود بالا کشید و بقیه فامیل و داستاناشون. گفت من بچه شیرازم، توی تهران بابت کار زندگی میکنم. گفتم کارت چیه؟ گفت توی شرکت کارهای خدماتی میکنم. گفتم خونه داری؟ گفت آره. رفتیم خونش، یه جای کوچیک بود، یه آپارتمان داخل مجتمع های 50 طبقه داشت که سگ صاحبش رو نمیشناخت. رفتیم داخل، من مانتو رو در آوردم. علی رفت تو اتاق و لباسش رو عوض کرد. بعدش اومد رفت آشپز. من هم نشسته بودم رو صندلی و انگشتامو میشکوندم. خیلی تو فکر بودم که علی الان چیکار میخواد بکنه. اشتباه کردم اومدم و از این فکرا. علی شروع کرد غذا گذاشت مایکروفر و من دیوارای خونه رو دیدم. تمام شمایل کوروش و بابک خرمدین و عکس محسن یگانه، شادمهر، انیشتن، یانی و چند تا هنرمند خارجی که من نمیشناختم رو دیوارش بود. علی اومد گفت چیه خوشت اومده؟ گفتم خونه نقلی خوبی داری. گفت آره دیگه تنهام. شام آورد و سفره انداخت و گفت ببخشید کمه و اگه بدمزه بود به روی خودت نیار. من خجالت میکشم. گفتم نه بابا
خیلی هم عالی، مزاحمت شدم، از کار و زندگی افتادی. شام رو خوردیم. رفت روی تخت اتاقش ملحفه انداخت و گفت خواهرم شما اینجا بخواب، من پذیرایی میخوابم. منم با اصرار اون قبول کردم. خوابیدم و شاید برای بار اول راحت خوابیدم. بوی بد مواد مخدر و سیگار و صدای دعوا نمی اومد. صبح بیدار شدم و دیدم آفتاب توی چشامه. دیدم علی نیست. رفته بود سر کار. روی اوپن یک کاغذ گذاشته بود که خواهرم ناهار و شام در یخچال آماده است، گرم کن بخور. علی چطوری بهم اعتماد کرده بود؟ نگفت شاید من خونه رو خالی کنم. منم دیدم خونه ترکیده است. یه پسر همیشه شلخته است. شروع کردم خونه رو مرتب کردن. تمام ظرفا رو شستم و با مواد غذایی که مونده بود شام گذاشتم. علی اومد در رو زد و کلید ننداخت و منتظر شد من باز کنم. اومد تو، سرشو انداخت پایین و گفت با اجازه. گفتم علی آقا خونه خودته، من مزاحمم، شما چرا اجازه میگیری؟ گفت نه خواهرم این چه حرفیه. گفتم اعتماد کردی رفتی؟ گفت هر چی قسمت بود، من از کار خودم رضایت دارم. اومد داخل و کلی تشکر کرد. گفت هم خونه خوبی هستی، خجالت زده میکنی. گفتم نه بابا وظیفه است. گفت آبجی بریم خرید؟ گفتم بریم. رفت با ماشین و کلی خرید کردیم و منم کمکش کردم. مثل زن و شوهرم ما غریبه بودیم. یک سریا نگامون میکردن. دخترها به علی و من نگاه میکردن و ظاهر علی خوب بود. علی گفت بریم لباس بخریم برات. منم گفتم نه نیاز ندارم. گفت نه نمیشه. با اصرار منو برد و چند دست لباس به انتخاب خودم خرید. با کمک همدیگه اومدیم و وسایلا رو آوردیم. رفتم بالا و لباسامو عوض کردم. تو اتاق و جلوی آینه عجب چیزی شده بودم. اومدم دیدم علی پلی استیشن بازی میکنه و گفت تو هم بازی میکنی؟ گفتم بلد نیستم، یادم میدی؟ گفت داره. اون داشت توضیح میداد و منم حواسم به لباش و چشماش و تحریشش بود. اصلا حواسم به بازی نبود، انگار عاشقش شده بودم. اما چطوری درخواست میدادم؟ حالا نمیگفت چه اشتباهی کردم، اینکه تو رو درباسی میخواست قبول کنه و منو نخواد. 2-3 روز میرفت و میومد و من خونه داری میکردم. خیلی احساس خوشبختی میکردم. علی شده بود مرد رویاهام. یه شب اومد و ناراحت بود و نشست تو پذیرایی رو صندلی. اصلا حرف نمیزد. من شوخی میکردم و توجه نمیکرد. گفتم علی آقا خوبی؟ با ملایمت گفت آره. فکر کردم از من ناراحته. گفتم علی آقا تا همینجا هم زحمت دادم، اگه ناراحت نمیشی من برم، مزاحمم. گفت ساحل من هم یه دختر تنام گذاشت و به شدت دوستش داشتم. دیدم دلش ریخت بیرون و اشک دور چشاش جمع شد. گفت بعد 7 سال رفت با یکی دیگه و دیروز برگشت و منو دید و به التماس افتاد. منو میگی داشتم دیوونه میشدم، ناراحت شدم، شدیدم و به روی خودم نیاوردم. علی عشق زندگی اول و آخرم بود. علی کسی بود که باهاش میرفتم تا 80 سالگی. بعضی وقتا خوشبختی اون خونه یا ماشین بزرگ نیست، گاهی زندگی در قلب‌های بزرگ. این دفعه من علی رو در آغوش گرفتم و سرشو بردم توی سینم و موهام ریخته بود روی سرش. موهاشو میمالیدم. سرشو آورد عقب و گفت ببخشید احساساتی شدم. گفتم نه بابا. خب بعدش چی می‌خوای باهاش باشی؟ گفت یه جواب دادم بهش. به دختره گفتم من الان یکی دیگر رو دوست دارم و اون اسمش ساحله. من یه دفعه قفل کردم و منتظر واکنش من بود. تو چشماش نگاه می‌کردم. منتظر تایید من بود. ناخواسته رفتم جلو و لبامو گذاشتم رو لباش. رابطه ما از اونجا شکل گرفت. بعدش من رفتم تو اتاق. 2-3 روز یکم از هم خجالت میکشیدیم تا اینکه من دلمو زدم به دریا و گفتم علی منم دوستت دارم، تو دیگه مال منی، بدون تو میمیرم و این حرفا. اومد بغلم کرد گفت عزیزم منم همینطور. از فرداش کلا با هم یا سینما بودیم یا موزه یا پارک و جاهای تفریحی. کلی حال کردیم. یه شب هات شده بودم و دلم میخواست برای اولین بار توی زندگیم رابطه داشته باشم. دیگه دلو زدم به دریا. تازه جاشو انداخته بود. رفتم دستشویی اما یکم لختی رفتم که متوجه من بشه. خودشو کنترل کرد تا منو نرنجونه. رفتم تو اتاق گفتم الان نگه این دختره لاشیه، اما دلو زدم به دریا و اومدم پذیرایی. دیدم فیلم میبینه. کنترلو برداشتم و خاموش کردم. سرشو برگردوند و از کار من تعجب کرد. دید من چی کار میخوام بکنم. رفتم نشستم روی شکمش و اون شب با هم دیگه رابطه داغی داشتیم. بعدش گذشت و علی منو دعوت کرد یه مهمونی. تیپ خفن زدم و آرایش غلیظ. دوستاش بودن همراه با دوست دختراشون. حتی دختری که علی دوستش داشتم اونجا بود و حالا با یکی دیگه بود. شروع کردیم با هم رقصیدیم. یکم بعد زانو زد و دیدم حلقه خریده و گفت ساحل با من ازدواج میکنی؟ من گریم گرفت و نمیتونستم چیزی بگم. مجلس ساکت شده بود و منتظر جواب من بودن. خوشبختی رو تو اون لحظه دیدم. از چه زندگی به چه زندگی رسیده بودم و تمام خاطراتم مرور میشد. گریم گرفته بود و به زانو افتادم. داشتم بیهوش میشدم. دیدم علی بدو اومد و منو گرفت بغلش. با تیپ زیباش سرمو گذاشته بود رو پاهاش و ازم لب گرفت. گفتم عزیزم. گفت عزیزم با من ازدواج میکنی؟ دیدم اشکاش افتاد روی صورتم. همه نگاه میکردن. گفتم 100% بله. اونم دستامو بوسید و حلقه رو کرد تو دستم و دستش. الان 7 سال با هم هستیم و حاصل ما
یک دختر 4 ساله است. نمیخواستم وارد داستانهای زندگیم بشم و از خاطراتم بگم. هیچ وقت از زندگی ناامید نشی. یک روز خدا میاد و زندگی انسان رو تغییر میده. بعد از اینکه ما با هم ازدواج کردیم، من کار کردم و اونم کار کرد و یه خونه بزرگ با هم خریدیم. البته درآمد علی پروژه‌ای بود و یک دفعه میلیونی میگرفت. و در آخر تونست با همراهی من شرکت بزنه و وقتی شرکتش رو تأسیس کرد به من اشاره کرد و گفت این خانم باعث شد که به اینجا برسم. من هیچی نبودم. و در آخر بهتون میگم که خوشبختی همیشه پول و ثروت نیست. قدر قلب‌های بزرگ رو بدونید. در بازی زندگی گاه پیروز میشویم و گاه شکست میخوریم. اما در هر دو حالت ما به بازی ادامه میدیم. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.